ظل دو مساوی تیتا از نقطه یک به جذر سه میگذرد. کوسکت آن رو محاسبه کنید. گوش کنید. ما به اساس گشته میکنیم که نقطه میشه یک و جذر سه. کوسکت تیتا نامعلوم. شما توجه کنید چطور حل میشه. متوجه بشید. ببینید در نقطه انشالله میکنید که اول x است، دوم هم y. x یک y جذر کوسکت اگر تعریف کنیم r بر y میشه. پس این معنا میده که r ضربت است x مربع جمع تحت جذر یک مربع جمع تحت جذر یک جمع سه جذر چهار. پس اینا داشته بگیریم کوسکت تیتا دیروز خواندیم که r بر ضلع مقابل r قیمتش دوی بر ضلع مقابل هم داریم داشته بگیریم دوی بر جذر سه یک ناتر سازش کنیم دو جذر سه بر سه داشته کنیم. جواب سوال شد دو جذر سه بر سه. متوجه باشه. یک بار دیگه میرم مرور میکنیم. ضلع دو مساوی تیتا در حالت استاندارد از نقطه یک و جذر سه میگذره. از شما مقدار کوسکت تیتا را خواستم. در حالت استاندارد نقطه میشه x و y. x ما یک y ما جذر سه. x گفتیم ضلع مجاور y هم ضلع. بنان برای کوسکت که تعریف کنیم میشه r بر y. پس ایجاب بکنیم که قیمت r بر y. برای رابطه داریم x مربع جمع y مربع تحت یک مربع جمع جذر کل مربع تحت یک خودش مربع با جذر سه جمعش کنیم جذر چهار دو. کوسکت میشه وتر بر ضلع مقابل. وتر بر ضلع وتر داریم دو ضلع مقابل جذر سه ناتر سازش کنیم دو جذر سه بر سه میشه. یک مسئله بعدی است یک تشریح میکنیم با میریم تا درس دیگه ما. اگر زاویه مربوط نهایی اول باشه و تیتا بزرگ از 0 درجه کوچک از 90 درجه یعنی زاویه حاله شده. اگر زاویه مربوط نهایی دوم باشه و تیتا بزرگ از 90 درجه کوچک از 100 زاویه منفرجه میشه. اگر زاویه مربوط نهایی سیم باشه و تیتا بزرگ از 180 درجه کوچک از 200 نشان داده میشه. اگر زاویه مربوط نهایی چهارم باشه و تیتا بزرگ از 270 کوچک از 360 درجه نشان داده میشه. گوش کنید. این است که باردگان با شما میگم این ضلع دوم است. اگر ضلع دوم بالای ضلع اول منطبق شود به این شکل تو بیا منطبق شود صفر است. زاویه ما مقدارش صفر است. اگر اینجا منطبق شود 90 درجه. اگر اینجا منطبق شود 180 است. اینجا بیا 270 پس اینجا بیا 300 چند 60. گوش بخیر. احتیاط بگیری که دینمیجا دو زاویه قرار دارد 0 درجه و 360 و اینجا قرار دارد زاویه 90 درجه. اینجا 180 درجه. یا را زوایای محوری یاد میکنم. نام دیگرش زوایای کوادراتل است. ببینید زوایای محوری در هیچ ناحیه قرار ندارد. 0 درجه 360 درجه 180 درجه 90 درجه 270 درجه. برادیان دو پا برادیان پا برادیان پای بر دو برادیان سه پای بر دو. 0 برادیان 0. گوش کن. این حالا میگیم که اگر زاویه از شماره اولش رو تفسیر میکنیم. اگر مقدار زاویه از 0 چی شد؟ زیاد شد. از 90 چی شد؟ کم شد. از 90 درجه به چپ کم میشه. از 90 درجه به راست زیاد میشه. از 90 کم. از 90 درجه کم شد. خب فکر طبیعی که با پرسان نکنید. از 90 درجه کم شد رو به چندم است؟ اول.
از 90 زیاد، از 180 کم. از 90 زیاد، از 180 کم رو به چندم؟ دو. از 180 زیاد، از 270 کم. از 270 زیاد، از 360 کم. میشه رو به چندم؟ 4. تکرار. از 0 زیاد، از 90 کم، نای اول. از 90 زیاد، از 180 کم، نای دوم. از 180 زیاد، از 270 کم، نای سوم. از 270 زیاد، از 360 کم، نای چهارم. فهمید انشالله؟ این می شکلی چرخش کلمه. ببینیم پیداشته میکنیم که رو به اول میشه، خلاف اقرب ساعت نامگذاری میشه، رو به دوم میشه، این هم رو به سیم میشه، این هم رو به چهارم میشه. در رو به اول فهمیدیم که زاویه را اگه نامش چی کنیم؟ تیتا. از 0 درجه زیاد است، کم است. در ذره از این نامساعات یاد دارید میشه که ای تو هم رشته شود یا ای تو هم رشته شود. تیتا بزرگ از چند؟ 0 کوچک از چند؟ این طرز ارائه از دوش کاملا یکسان است، کاملا یک مفهوم بیان میکنه. متوجه؟ حالا اگر تیتای ما از 90 درجه کده بیشتر شود، از 180 درجه کده کم شود، کم شود مربوط نایی دوم است. اگر تیتای ما بیشتر از 180 درجه شود، کوچک است 70 درجه، نایی سیم. و بالاخره اگر تیتا بزرگ از 270 درجه، کوچک از 300، مربوط نایی چهارم میشه. اما باز هم ما تاکید میکنیم که در جهت مثبت محور x زاویه محوری 0 و 360 قرار دارد. اینجا زاویه 90 درجه یا یک باردر یا سرحد هستند، یا 180 درجه و این هم 270 درجه. در این سرحد بالا از 0 زیاد، از 90 کم، رو به چندم میشه زاویه؟ اول حاده میشه. زوایای حاده، زوایای حاده میشه دنایی اول. از 90 درجه که زیاد شود، از 180 کم شود، دنایی دو میشه. زوایای منفرجه متوجه باش. زوایای منفرجه دنایی چندم است؟ دو. از 180 زیاد شود، 270 کم شود، دنایی سه. از 270 درجه زیاد شود، 360 درجه کم شد، دنایی 4. اینی هم شد موقعیت زوایای. انشالله یک تصویر باید از ذهنتان باشه که همین زوایا کجا هست. فهمیدید؟ مثلا زوایای محوری کجا موقعیتش رو بفهمید و بفهمید که اگر زاویه را به شما مثلا میگه که در این تروال باشه، در کدام ناحیه قرار داره. این شکل را شما بگیرید. ببینید مثلا اگر شما پرسان شود، مثلا ما پرسان کنم که زاویه چند؟ 80 درجه. حالا میبینید که در 0 زیاد است، از 90 کم است. بنابراین در ربع اول یا ناحیه اول است. ربع اول گوش کنید. حالا اگر 100% شد 110 درجه یا 11 درجه. از 90 زیاد است، 180 درجه کم است. بنابراین در ربع دوم یا ناحیه دوم قرار دارد. گوش کنید. اگر فرضاً داشته باشیم که 200 درجه از 180 زیاد است، از 270 درجه کم است. این در ربع سوم قرار دارد. اگر فرضاً داشته باشیم 290 درجه از 270 زیاد است، از 360 کم است، در ربع چهارم قرار دارد. فهمید انشالله؟ اگر از پرسان شد فرض میکنیم 3 این زاویه واحد داره، واحد که نداشت واحدش چیست؟ رادیان است. 3 رادیان تا به درجه تبدیل شود، به درجه تبدیل گردد. ما خوانده بودیم 3 را اگر رادیان به درجه تبدیل میکنیم پا نداشته باشه. گوش کن، حوصله کنید. چه وقت خطا؟ رادیان اگر به درجه تبدیل کنیم پا نداشته باشه، ضرب چی میکنیم؟ 57.3. خب یک چیز مهم میگم تا میگم مثلا استاد چطور ضرب کنی وقت ما رو میگیری تو تحلیلش کنی.
اگر می 50 نمی بود چند می بود بچه 60 می بود 360 ما چند میشد 180 حالا از 60 زیاد است یا کم زیاد است یا کم است از 180 کده کم میشه از 180 که کم شد در رو به 2 رو به چندم است 2 اما اگر فرض کنیم باشه چند 10 رادیان باز هم میره 10 را میگیریم 10 را ضرب 557 شاید چند 32 ضربش کنیم 573.2 درجه شد حالا این زاویه مقدارش از 360 هم کرده بیشتر شد 573.2 درجه را تقسیم 360 میکنیم یک بار میشه 360 دو خودش اشاریه 3 هم خودش از 7 میشه 8 برد یک از 5 3 برد 2 چند شد 213.2 درجه از 270 کم شد از 180 زیاد شد بنابراین در رو به سوم قرار دارد بگید درس دیگه ما تعیین اشاره نسبت‌های مثلثاتی است توجه کنید شما اشاره نسبت‌ها در 4 نوع سیستم کمیت وضعی قرار ذیل است تنهای اول تمام نسبت‌های مثلثاتی اشاره مثبت متوجه درس باش در نوع دوم ساین که معکوس آن کوسیکنت است ساین معکوسش کوسیکنت است اشاره مثبت و سایر نسبت‌های اشاره منفی دارد در نوع سوم تانژانت که معکوسش کوتانژانت است اشاره مثبت و سایر نسبت‌های اشاره منفی دارد و در نوع چهارم کوساین و معکوسش که سکند است اشاره مثبت و سایر نسبت‌های اشاره منفی دارد بعد از این با یک فرمول مثلا جور کردیم که شما یادتان نره مثلا یک جمله میشه اگر اشاره نسبت‌های مثلثاتی کوساینتان میشه همیشه یک جمله در این ذهنتان باشه مثلا گوش میکنید all student go to course مثلا گوش کن این حالا این کدام فرمول نیست که یک شاگردا میگه که مثلا فرمول است این یک فرمول برای یادگیری اشاره نسبت‌ها هرگاه شما را پرسان میکنم که در اشاره نسبت‌ها را بگو شما همین جمله در خاطرتان باشه اما با ارتباطات شد آل مربوط ناحیه چند میشه اول یعنی آل ناحیه اول مثبت یعنی تمام نسبت‌ها در ناحیه اول اشارهشان مثبت است اتمام گوش کن استودنت اس میشه اس مخفف چی ساین که مثبت بود کوسیکن هم مثبت ساین کوسیکن چون ساین معکوسش کوسیکن و کوسیکن معکوسش ساین است مثبت است البته استودنت دانایی چند ارتباط بگیره دانایی دو از این پیدا میشه دیگه دانایی سیم گو تو تانجانت و تانجانت و کوتانجانت دانایی سیم چی است مثبت است بنابراین این جمله را ارتباط میتیم به نوع چندم سوم و بالاخره کورس سی اول کوساین اف آخر سکند پس کوساین سکند مثبت است در نوع چندم چهارم یک جمله برش جور شدن گپ نزنید یعنی کوشش نهایی است که اشاره را باید یک کلک یاد داشته باشه که متاسفانه امروز کورس درس میدید و پرسان میدید که از نمیفهمه چی میگه بنام در نوع اول تمام نسبت‌های اشاره مثبت دارد در نوع دوم ساین یعنی اس مخفف ساین و کوسیکن اشاره مثبت در نوع سوم تانجانت و کوتانجانت اشاره مثبت دارد در نوع چهارم سی کوساین اس آخر سکن و یک شام که پیدا کنی معکوسش هم میفهمی پس داره اشاره چی است مثبت خب سوال با شما چی گونه میاد سوال به این شکلی که کار کردیم میاد اگر با ساین ای بزرگ از صفر کوساین ای هم بزرگ از صفر باشه زاویه در کدام ناحیه قرار داری کدام ناحیه است که ساین هم مثبت است کوساین هم مثبت است کی را میتونی شفاهی بگی که ناحیه چندم اما باید اینو تعیین کنیم به خاطر اکثر شفاهی نمیشه گوش کنیم من الان نشون میکنم که ساین ای بزرگ است توجه اول شما میفهمید که یک عدد که نسبت به صفر بزرگ باشه و عدد چیز مثبت است یعنی این معنا داره که ساین در کدام ناحیه مثبت است دیگه نشون میکنیم کوساین ای هم بزرگ است و این معنا که کوساین در کدام ناحیه مثبت است و این تکرار شده برابر چون کلمه گفته که مثبت است کل نسبتات در ناحیه اول مثبت است
دیگه ساین در کجا مثبت است؟ در دوم. اینجا براتون گفت. و کوساین مثبت است. در کجا مثبت است؟ در نوع اول و نوع چندم چهارم. این حال بعد از اینکه شما این کار میکنی، امو ناحیه‌ای که در روی از این مشترک است، امو جواب سوال است. مثلا اینجا ناحیه 2 اما اینجا ناحیه 2 وجود، اینجا 4 است، اینجا 2 نیست، مشترک ناحیه اول اینجا است و ناحیه اول اینجا است. این چی مشترک شد؟ ربع اول یا ناحیه اول. اینجا جواب میکنیم که زاویه در ناحیه اول قرار. این مثال اول مشترک. گفتن که کوساین بزرگ از صفر و تانژانت کوچک از صفر باشه، زاویه در کدام ناحیه قرار داره گوش کنید. من روشن میکنم کوساین بزرگ از صفر و تانژانت کوچکتر از صفر. شما دقت داشته باشید. متوجه؟ پس من روشن میکنم که کوساین بزرگ از صفر یعنی کوساین مثبت است و تانژانت کوچک از صفر یعنی تانژانت منفی است. توجه. پس ما میگیم که بزرگ از صفر کوساین کجا مثبت است؟ یک ناحیه که مثبت است کلش البته اول است و دیگه چندم؟ چهارم. اما اینجا یادتان باشه که مثبت نه بلکه حوصله کن تانژانت در ناحیه چندم مثبت بود؟ در اول سه مثبت بود. این دو ناحیه ما در دوم و چهارم منفی است. اینجا تاکید میکنم که کوچک از صفر اشاره منفی تانژانت در ناحیه دوم منفی است، در ناحیه چهارم منفی. اینا رو مشترک اینجا اول اینجا دوم نیست، ناحیه چهارم مشترک نیست، اینجا هم هست اینجا. پس جوابش روشن میکنیم که زاویه A در ناحیه چهارم قرار بگیرید. حالا سوالی آورده گفته مرگا ساینی ضرب کوساین بزرگ است صفر باشد زاویه در کدام ناحیه قرار دارد. توجه. اما اگه متوجه باشید یک سوال خیلی جالب است، بسیار مسائل میفهمید. اینجا بیشتر هر کدامش جدا بود اما حالا ارزش یک جای دالت ضرب است. گوش کنید. خیلی یک تحلیل میکنیم. حاصل ضرب از یا مثبت است. متوجه درس باش. حاصل ضربشان چیست؟ مثبت. از چی میفهمیم؟ بزرگ از صفر عدد چیست؟ مثبت است. یک مثلا دیگه تحلیل میکنیم که چند عدد است. یک عدد فرض کو باشه دیگه دو عدد است. محصول هم چیست؟ مثبت است. اینا شما به عنوان یک شاگرد هوشیار تحلیل می داشته باشید. و حاصل ضرب دو عدد چه وقت مثبت میشه؟ وقتی که دوش هم علامه باشه. یعنی دو مانا که ساین یا منفی باشه کوساین یا منفی باشه. شما منفی ضرب منفی کنید مثبت میشه. یک احتمال دوم ساین هم مثبت باشه کوساین هم مثبت باشه مثبت ضرب مثبت دوباره مثبت شه. دو احتمال شد باشه. خوب گوش کنید بهترین سوال ها هست. خوب میرسانید اینا سعی کنید. ما خیلی دو ناحیه باید پیدا کنیم، یکی به احتمال حل کنیم یکی به اینا رو به یک کارش میکنیم. ساین منفی در ناحیه سوم است منفی است مثبت شو نمیگیم. در ناحیه چندم است؟ چهارم. در این دو ناحیه ساین منفی است. کوساین کجا منفی است؟ در دوم منفی است در سوم منفی. اینجا مشترک در این دو کدامش مشترک شد؟ سوم. فهمید انشالله به شکل. اینا رو میایم در این قسمت ساین کجا مثبت است؟ اول مثبت است و دوم مثبت است. باز اینجا که را جدا میکنیم. کوساین کجا مثبت است؟ اول مثبت است چهارم مثبت. مشترکات شو میگیم یک میگیم. حالا جواب ما رشته میکنیم که زاویه ای در یک ناحیه نیست، در نواحی است. در کدام نواحی؟ اول و سوم قرار دارد. رشته کنیم.
گفته هرگاه کوساین الفا کوسکینت الفا ضرب سکینت الفا کوچک از صفر باشد زاویه الفا در کدام ناحیه قرار داره. گوش کنید. من نشته میکنم که کوسکینت الفا ضرب سکینت الفا کوچکتر از صفر. حالا بازم دوباره تحلیلش میکنیم. نتیجه کل منفی است، چون عدد کوچک از صفر میشه عدد منفی. توجه کنید، این یک عدد شد و این هم دو عدد شد. این رو تحلیلش کنیم. حاصل ضرب دو عدد چه وقت منفی میشه؟ پس در پاسخش میگیم که هر دوش هم علامه نی، بلکه یک احتمالی که کوسکین منفی باشه سکین مثبت باشه، احتمالی که کوسکین مثبت باشه و سکین منفی باشه. توجه کنید. حالا اگر منفی ضرب مثبت شود منفی میشه، مثبت ضرب منفی هم دوباره منفی. گوش کنید. اینا لیدم جدا میکنیم. کوسکین برعکس ساین است. کجا منفی؟ سوم چهارم. ناحیه سوم و ناحیه چهارم. سکن برعکس کوساین است. کجا مثبت است؟ اول و چهارم. صحیح شد انشاءالله. باز کوسکن برعکس ساین کجا مثبت است؟ اول و دوم. باز سکن برعکس کوساین کجا منفی است؟ دوم و سوم. متوجه؟ در اینجا مشترک چهارم و در اینجا هم مشترک دوم. و زاویه الفا در نواحی قرار دارد. مشترک کنید زاویه الفا در نواحی دوم و چهارم قرار دارد. از گفته هرگاه ساین ضرب کوساین بزرگ از صفر باشه و یک نقل را به شما داده که از این باید استفاده شود. کوساین کوچک از صفر باشد زاویه در کدام ناحیه قرار داره. متوجه باش. من نشته میکنم که ساین ضرب کوساین بزرگ از صفر و اینجا همزمان یک اشاره کرده که کوساین ای باز کوچک از صفر باشه. شما دقت داشته باشید این نقل است. باز هم یک تحلیل میکنم. سعی کنید این نتیجه کل باز هم مثبت است. حالا انشاءالله بلد شدید چند عدد است؟ دو عدد است. حاصل ضرب دو عدد چی شده؟ مثبت. دو احتمال. دو احتمال یا هر دو مثبت یا هر دو منفی. اما اینجا یک نقل داده شده که کوساین باید چی باشه؟ منفی. پس کوساین چی بگیریم؟ منفی بگیریم. حالا ببینید کوساین که منفی است نتیجه کل هم چیست؟ مثبت است. اگر شما ساین مثبت بگیری اشتباه. مثبت در منفی پس چی میشه؟ منفی. پس ساین هم باید منفی بگیری که این منفی ضربی منفی شود مثبت. این است. فهمید انشاءالله؟ کوساین فهمیدید چرا منفی گرفتم؟ به خاطر که اینجا گفتم کوساین باید کوچکتر از صفر باشه و منفی باشه، ساین هم باز منفی شود. به خاطر که منفی ضرب منفی نتیجه عمومی مثبت است. اگر فرضاً همین کوچک از صفر میبود باز این رو میگرفتیم منفی و دیگه باید مثبت بشه. اینا رو پیداش می‌داریم. تکراریست نه؟ پیدا می‌تونیم. ساین کجا منفی است؟ این تکرار شده رفت. در ناحیه سوم منفی است، در ناحیه چهارم منفی است. ساین در دو ناحیه منفی است. کوساین کجا منفی است؟ دوم منفی است، سوم منفی. در دو ناحیه منفی. مشترک سوم میشه. مشترک سوم میشه. بگید زاویه A در ناحیه سوم قرار دارد. این جواب سوال شد. مشترک. گفته اگر تانجانت الفا ضرب کوساین الفا ضرب ساین الفا بزرگ از صفر باشد الفا در کدام ناحیه قرار دارد؟ حالا سه نسبت است. اجازه میکنم که تانجانت الفا ضرب کوساین الفا ضرب بزرگ از صفر. متوجه باشید. من اشتباه میکنم به عوض ساین الفا معادل سازیش میکنم. میبخشه به عوض تانجانت الفا ساین الفا تقسیم کوساین الفا ضرب کوساین الفا ضرب ساین الفا بزرگتر از صفر. اینجا کوساین الفا با کوساین الفا خلاص میشه. ساین الفا ضرب ساین الفا میشه. و اساس میشه ساین مربع الفا بزرگتر از صفر. گوش کنید. حالا ببینید. حالا اینو تحلیل میکنیم. توان عمومی جفتا ساین در کجا؟ نتیجه کلام چی است؟ مثبت است. در ناحیه اول ساین اگر چی باشه؟
مثبت است. مثبت مربع چی میشه؟ مثبت. دانای دوم ساین چیست؟ مثبت مربع مثبت. دانای سوم ساین منفی هم مربع شود مثبت. دانای چهارم ساین منفی هم مربع شود. بنان الفا در این حالت میتونه که دانای اول هم باشه، در دوم هم باشه، در سوم هم باشه، در چهارم هم باشه. در چهار ناحیه میتونه که باشه. بگید الفا میتواند در تمام نواحی قرار داشته باشه. تشریح میکنم. حالا به خاطر که یک سوال کنکور از بخش مثلثات دیجا نمونه، روی یک یادآور میشه. گوش کنید. در بخش تابع انشاءالله ما یک مسئله را باز میخوانیم به نام سیگنال فانکشن است. گوش کنید. یا تابع علامت. چیزی خوردنی نیست کال برخطا شوید. یا از جین اکس میگردش. از جین اکس سیگنال فانکشن یا تابع علامت. گوش کنید. این را ببینید که توضیح میدیم در شکل بسیار ساده است، مشکل نداره انشاءالله یادش میگیرید. تابع علامت بین سه عدد است، یک و صفر و منفی یک. البته هدف ما از کدومینش است. اینجا میشه مثبت یک، اینجا هم صفر و در پایان میشه منفی یک. گوش منفی یک. اینجا منفی. توجه کن. صفرش از صفر تا لایه طرف نای تعریفش است. صفرش پس صفر است، یکش میبخشه. یک نای تعریفش از چند است؟ از صفر تا لایه یا بزرگ از صفر و منفی یکش تا x کوچک از صفر و وقتی که x صفر شده ای هم صفر و y صفر شده x هم صفر است. گوش کن. این تابع علامت است. این میخوایم چی رو بفهمیم. این چند تا گپ مهم است و روش تشریح میکنیم. این نوشته میشه دو مسئله درس بعد یکی دی نای تعریف عزیز و انشاءالله در مبحث تابع ما شما بحث میکنیم. نای تعریف عزیز از منفی لایتنی تا مثبت لایتنی است. و دیگر رنج است نای تصاویر از در کنکور میاد بین منفی یک و صفر و یک است. اینجا شما به عنوان یک شاگرد کنکور یاد بگیرید این ایکس بزرگ از صفر کدام اعداد است؟ اعداد مثبت. اگر شما اعداد مثبت بگیرید اینجا عوض x پرته جوابش میشه چی؟ مثبت. و اینجا x چی است؟ کوچک از صفر است. اعداد مثبت است یا منفی؟ منفی. شما عوض چی پرته؟ x پرته جوابش میشه چی؟ منفی. و اگه x چی پرته؟ صفر پرته جوابش پس صفر میشه. پس اینجا سه تا گپ کنکوری یادداشت شود باید فهمیده شود. از جین اعداد مثبت باشه. مهمی نیست که مثبت چند باشه، فقط چی باشه؟ مثبت باشه. جوابش همیشه مثبت است. و از جین اعداد منفی. از جین اعداد منفی چند است؟ منفی یک است. و بالاخره از جین صفر پس صفر است. اینجا بچه‌ها یاد بگیرید مهم نیست که عدد مثبت کدام عدد باشه. مهم فقط چی؟ مثبت بوده باشه. با مجرد یک فهمیدید که از جین یک عدد مثبت بشه. این که مثبت چند میشه مهم نیست. جوابش بگیرید مثبت یک. و مجرد یک فهمیدید که از جین یک عدد منفی میشه جوابش منفی یک میشه. و اگر فهمیدید که صفر است جوابش چی است؟ صفر است. ان شاء الله با این مسئله دوباره در بخش تابع براتون گفته میشه. برای فعلا سه تا گپ کنکوری یاد گرفته شود. از جین اعداد مثبت یک میشه، از جین اعداد منفی یک میشه و از جین صفر است. نای تعریفش هم از منفی نای تعریف تا مثبت و از جین رنجش یا نای تصاویرش از منفی یک و صفر یک تجاوز کرده نمیتونه. پس به اعداد مثبت یک، به اعداد منفی یک و صفر پس گوش کنید بچه‌ها.
تمرین است که اس جی ان کوساین 200 درجه. توجه. سوال اول اس جی ان کوساین 200 درجه. یک شاگرد این سوال که میبینه باز تگرچور تعلیم میشه که کوساین 200 درجه چند است. ای من اشتباه میکنم اس جی ان کوساین 200 درجه. گپ نزن گوش کن. فقط شما در اس جی ان اینما قبول فهمید که اینمی عدد مثبت است یا چیست؟ منفی است. مقدارش مهم نیست. این دو تکرار کردم میرم تو باز پسان نشه که غلط کنی. فقط مقدارش مهم نیست، علامهش مهم. اینا تو پیداش کن. اینمی رو میبینی که 200 درجه در 180 درجه بیشتر است. از 270 درجه کم است. این دانای چندم است؟ پس تحلیل کوساین دانای 3 منفی است. جی ان عدد منفی اینا شد. بازم تاکید میگم فقط اشاره مهم است. مقدارش مهم نیست. بگید سوال دومش است که اس جی ان تانجانت 210 است نه 210 درجه. شما متوجه ای من اشتباه کردم اس جی ان خودش تانجانت هم خودش 200 چند درجه 210 درجه تنهایی 3 است. بازم تحلیل میکنید تانجانت تنهایی 3 مثبت است. این اشتباه میکنیم اس جی ان عدد چی شد؟ مثبت شد. جوابش بگید. و به اساس نشته میکنم که اس جی ان تانجانت مربع 110 درجه. شما 110 درجه تنهایی 2 است. تانجانت تنهایی 2 منفی است. اما این توان جفت چی میسازش؟ منفی که مربع شود کل مربع، البته منفی کل مربع نتیجهش مثبت میشه. جواب سوال ما مثبت یک. شاباس بگیریم. بس دیگه گپ نیم. سوال بعدی اس جی ان کوساین 21 برده. گوش کنی باشه. من اشتباه میکنیم اس جی ان خودش کوساین هم خودش 21 بر چند تا. شما متوجه باشید تاکید میکنیم بارها این جمله را گفتیم. زاویه که واحدش نبود واحدش رادیان است. ما تحلیل میکنیم 21 تقسیم چند تا 2.1 چی میشه؟ رادیان. 2.1 ضرب 57.32 درجه. اینا رو گوش کنید. یک تعداد در ضربش باز مشکل داره. من نمیگم که چه ضرب بود. من میگم برات که همین 2.1 که ضرب چند شود؟ 57.32 درجه شود. اگه 3 باشه فرضاً این 60 باشد میشه 100 چند؟ 80. این از 3 کم است، این از 60 کم است. حاصل ضربتی هر چی گفت در رو به 2 است. در کدام رو بس؟ در رو به 2. ضربش نکن. فقط بفهم که حاصل ضربتی در کدام ناحیه میاد. حاصل ضربش در رو به چندم شد؟ 2 شد. در رو به 2 خیلی بیشتر میگیریم که کوساین در رو به 2 منفی است. جواب سوال ما منفی 1 میشه. آفرین بیشتر. ببینید در سوال دیگه نوشته میشه که باز هم من نوشته میکنم که اس جی ان باز اینجا نوشته میکنم اس جی ان 200 درجه 200 درجه دنایی گفتم بشار که همین موقعیت زاویه را باید تشخیص بتونیم. از 180 زیاد است، از 270 کم است. رو به 3 تانجانت دنایی 3 مثبت است. این اشتباه کنیم اس جی دوباره اس جی عدد مثبت و اس جی عدد مثبت 1 پس اشتباه.
سوال بعدی است که از جین کوساین مربع 21 بر 2. ببینید نرایتان مستقیم میره میگم امی کوساین 21 بر 2 واحد نداره واحدش رادیان بچی تقسیم کنید درجه 21 تقسیم 2 شود 11.5 میشه نه 10.5 10.5 یک ضرب شما اینجا 32 کنید 5 چند میشه خلاص اگر مثبت هم شود اگر منفی هم شود پشتش نمیگرده اگر مثبت شد مثبت مربع کنید مثبت میشه اگر منفی هم شود منفی مربع مثبت میشه بنابراین اگر توان جفت بود مستقیم چی بگیرید خاطر جمع چون اگر منفی هم شود این توان جفت رو دوباره مثبت میشه یا سوال بیان مثبت یک مشترک کنید گوش کن سوال بعدی از جین کوساین پا دیروز خواندید پا 180 کوساینش منفی جوابش دوباره منفی 1 میشه یکم تا مثلا کوساین پا را نمیتونه پیدا کنه تکرار میکنه کوساین پا 100 چند 80 درجه در اینجا ببینید وقت تصویر از این بیا آلفا 1 است x منفی 1 است y میشه چی میشه کوساین 180 درجه تعریفش چی بود x بر آن x رو قیمتش منفی 1 و بلیه جوابش درس دیروز نه از ما اینو من همیشه به شما گفتم کسی خودش نمیکنه مربوط خودش میشه سوال بعدی از جین اوسرا کوساین چند 3 پای بر 2 اما اگه توجه کنم اینو من روش میکنم از جین کوساین 3 پای بر 2 پیداش میکنم اوسرا 3 پای بر 2 کوساین 200 وقت باید تو تصویر ایجاد شود که در کجا هست با جهت پایین محور چی؟ وای آلفا 1 است وای اونجا منفی کوساین x هم صفر x صفر چون کوساین است کوساین میشه x بر صفر بر 1 چند است از جین صفر دوباره صفر بگو یعنی دیگه جد و من 1000 بار که تکرار کنم که خودت نخواهی هیچ فایده نداره داشتم خیلی کمک میکنه در سوالات اگر ساین باشه ان پا باشه جوابش میشه چی؟ و شرط که این یک عدد تام باشه تام میتونه مثبت باشه میتونه با کسری و جذری و اشاری شده کوساین اگر بود پای بر 2 بود و ان داشت همیشه صفر است و شرط که این اینجا تام نه بلکه تام باشه مثلا سوال کنکور به شما میگه که جین کوساین پای بر 2 داره بله ضریب پای بر 2 جفت است تام هست ای بحثات یادداشت دوم کوساین 77 پای بر 2 صفر است کوساین صفر از جین صفر ما صفر میشه این نشته میکنیم از جین کوساین 77 پای بر 2 ای بعد نشته میکنیم از جین خودش کوساین پای بر 2 بله این هم چی است تا صفر میشه جوابش دوباره بگیرید سوال 9 باشید گفت اگر در یک دایره در مقابل زاویه مرکزی 46 داره طول قوس مقابل 1 بر 90 5 سانتی متر باشه شوای دایره را درجه شما ببینید تیتا مساوی است 46 درجه طول قوس مقابل 1 بر 90 5 سانتی متر آر نامعلوم توجه اولین کاری که سوالا میکنید تبدیل درجه به رادیان ما برای شما فرمول هم داشتیم طریقه آسان هم پای بر 100 چند 80 ضرب میشه اختصار به 2 23 90 ای برادیان شد که 23 پای بر 90 آدم براتان تشریح میکنم بسیار گفته باور گفتم که اشتباه درس خان باشه کسی دوباره میگم با یک تعداد میگه تو فرمول طول قوس یادم نمیره تو براتان یاد دادم اینجا اس اینجا آر اینجا هم تیتا برای آر حلش کنید اس بر تیتا
از قیمتش چند است؟ 1/90 پا سانتی متر. تیتان چند شد؟ 23 پای بر 90. 90 با 90 پا با پا جواب سوال ما بگیم سانتی متر. و میاد گفت اگر در یک دایره در مقابل سایه مرکزی 56 درجه طول قوس 2/45 پا باشد شمای دایره را دریابید. درست است؟ گوش کن. تیتا چند است؟ 56 درجه. طول قوس مقابل 2/45 پا سانتی متر. آر نامعلوم است. 56 درجه بر رادیان 56 ضرب پای بر و 2 هم اختصار میشه، و 4 هم میشه. و 4 1 4 4 4 4 یا 4 4 4 16 5 4 20 میشه 14 پای بر 45 رادیان. برای بیشتر رابطه داشتیم اس بر تیتا از قیمتش هم 2/45 پا سانتی متر تقسیم تیتا 14 پای بر 45. 45 با 45 پا با پا خلاص 2/14 اختصار شود. روشتک 1/7 سانتی متر. سوال 12 کنکور گفته 3/4 اس یک دوران چند رادیان میشه. تعداد دورتان براتان گفتم. تعداد دور مساوی میشه به چند؟ بواحد چی خواسته تا بیاره؟ x بواحد رادیان نامعلوم. گوش کن. ما رابطه برش داشتیم این مساوی به x بواحد رادیان تقسیم چند پا؟ 2 پا. x بواحد رادیان طرفین n ضرب 2 پا. این قیمتش 3/4 ضرب 2 پا اختصارش کنیم 3 پای بر 2. بگیرید. ببینید بچه ها این سوال کنکور است. یا سکند 5/13 ضرب 1 مثبت ساین 5/13 جمع کوساین 5/13 ضرب 1 مثبت ساین 5/13 کل بتوانه. از این که شما در هر مرحله مجبور هستید نوشته کنید چند 5/13 خسته تان نسازه. اینا من تعویض میکنم نامش چی میمونم؟ x. با داخل جواب هر چی بود عوض x پس نوشته میکنم 5/13 زود شد. گوش کن. چون وقت ما هدف ما است که شاگرد خسته نشه. سکند x 1 مثبت ساین x جمع کوساین x ضرب 1 مثبت ساین x کل بتوانه منفی 1. گوش کن. اینجا نوشته میکنیم که با عوض سکند x 1 بر کوساین x ضرب 1 مثبت ساین x شاباش. اینجا نوشته میکنیم کوساین x شما انشاءالله میفهمید که توان از این منفی 1 از برعکس میشه 1/1 مثبت ساین x. حالا مخرج مشترک بگیریم. مخرج مشترکش میشه کوساین x ضرب 1 مثبت ساین x. آفرین متوجه باش. اینا شما انشاءالله میفهمید که این تقسیم ازش خلاص میشه 1 مثبت ساین x ضرب 1 مثبت ساین x میشه 1 مثبت ساین x کل مربع. به سوی تفاهم نشه که ساین مربع x نوشته کنیم مثبت. بازی را تقسیم ازی کنیم 1 مثبت ساین x با 1 مثبت ساین x کوساین x ضرب کوساین x کوساین مربع x میشه. کامل انشاءالله. اینمی قسمت به اساس مطابقت مثبتی کل مربع باید انکشاف داده شود. مربع اول 1 2 ساین x جمع ساین مربع x داخل میشه کوساین مربع x. و مخرج هم داریم کوساین x ضرب 1 مثبت ساین x. متوجه باش. الان انشاءالله شما میفهمید که اینمی جمع میشه 1 میشه با جمع 1 میشه 2 میشه 2 میشه. الان نوشته میکنیم 2 جمع 2 ساین x تقسیم کوساین x ضرب 1 مثبت ساین x. در صورت دوره مشترک میگیریم 1 مثبت ساین x تقسیم کوساین x ضرب 1 مثبت ساین x. اینال شما اختصار کنید ساین x با ساین x 2
کوساین خودش عوض اکسش پس قیمتش در فرم همی جوابش بهوش 2 کوساین 5 13 میشه 2 سکند 5 13 و هم